تفصیل این قصص قرآن کریم عمدش توی روایات وارد شده، کتبی که مثل برهان، مثل نور الثقلین که روایات این آیات را نقل فرمودن، تفاصیلش نقل شده. فقط مسئله این که این تعبیر اینجا جاش هست یا این تعبیر اینجا جاش نیست، این یه مسئله توی علوم بلاغت. اگر مراجعه کنید در مطول، در اطول، مختصر نداره این چیزا رو خیلی. و اون اینه طرف یه کاری کرده، اون یه جواب دیگه میده. طرف یه سوالی کرده، اون جواب سوال رو نمیده، جواب یه سوال دیگه میده. اینا جزو بلاغته و مسئله اهم و مهمه، یعنی ریشش مسئله اهم و مهمه که گاهی هم عرض کردم قرآن کریم فرموده است که بله، از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله سوال کردن ماذا ینفقون، در راه خدا چی بدن؟ خدا جواب اینو نداده، فرموده ما انفقتم من شیء فللوالدین. چرا جواب نداده؟ چون این جوابی که خدای عز و جل فرموده این اهم از اونه. یعنی اون سوال مهم نیست چی میدن، هر چی بدن، مهم اینه به کی بدن، به والدین بدن، به چی بدن. اینا وقت این خصوصیات گاهی تو روایات ذکر شده، گاهی هم خود مفسرین مثل مرحوم شیخ طوسی دیگران اگر تو روایات است، اونا گاهی توضیحایی دادن. عمدش مسائل بلاغیه.